مادر جون شیر میخوردین دیگه. این وقت شب چایی بخوریم خوابتون نمیبره. چون الان نمیخوام بخوابم دخترم. راستش میخواستم یه چیزی بهت بگم، اما اصلا اینطور فکر نکن که مثل مادر شوهرای قدیمی با گفتن و خندیدن پسر و عروسم مشکل دارم. اصلا نگران نباشید، راحت حرفتونو بگین. دخترم من برعکس خوشحال میشم. خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. آمین. اما ببین دخترم، یه چیز هست به اسم چشم زخم که سنگ رو هم میشکنه. تو میفهمی که چی میخوام بگم نه؟ آره میفهمم مادر جون، به هم اعتماد کنید. من همیشه آرمانو نصیحت میکنم که رفتارشو درست کنه. آره میدونم تو نصیحتش میکنی، تو خیلی عاقلی. من اصلاً به فهمیده بودن ذره‌ای هم شک ندارم، ولی من میترسم دخترم که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. خدا نکنه. احتیاط شرط عقله. تو از کجا میدونی توی ذهن و قلب طرف مقابل چی میگذره؟ مخصوصا الان که خدا بهتون نعمت بزرگی داده. 100 جور چشم حسود ممکنه روی شما دوتا باشه. واسه همین همیشه 4 قول بخون، هم برای خودت هم برای آرمان. برای حسد خوبه. شما نگران نباشین، من حواسم هست. آفرین، من ازت همینو انتظار داشتم. حالا دیگه برو توی اتاقت. چه نیازه که این کار رو انجام بدی؟ من که از همون اول مرید و غلامتم عزیزم. همینجوری داشتم 4 قول میخوندم و گفتم که فوتیش کنم. چرا؟ چون مادر جون بهم گفت که با خوندن 4 قول و آیت الکرسی از چشم زخم دور میمونی و آدم از همه بلاها دور نگه میداره. اون که درسته، اما به نظرم چشم زخمی وجود نداره. وقتی عجله یکی فرا برسه اون وقت. آرمان آخه چرا این روزا از اینجور حرفا میزنی؟ من نمیفهمم. خب این واقعیته و با واقعیت باید روبرو بشی عزیزم. اما این وقت شب از اینجور حرفا نمیزنن. آره درسته، این موقع آدم‌ها حرفای عاشقونه میزنن. همون حرفا رو بزنیم. اونا رو که 24 ساعته میگی. پس بیا در مورد بچه‌مون که قراره به دنیا بیاد حرف بزنیم. بگو دختر باشه یه پسر. آرمان آخه من چطور میتونم اینو بگم؟ ای بابا تو اصلا چیزی هم میدونی؟ نه خیر. علم انقدر پیشرفت کرده حتما یه راهی وجود داره دیگه. نمیدونم. آرمان توی ذهن تو این حرفا از کجا میاد؟ بگو ببینم که توی ذهن چی میگذره. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم تو